دوستان اینجا یکی از معروفترین پاب های لندن هست، چلسی اند کنزینگتون. اینجا کلینتون هم شرکت کرده بود، کلینتون هم اینجا بود. میگن که اینجا اومده و مشروب خورده و فلان اینا. الان هم نزدیک به کریسمس هست. اینجا را قشنگ چراغ‌خونه کردن، خیلی قشنگ. اصلا با تماشا کنن اینجا را همه صف بایستادن. تو پر هست، چراغونه هست همه جاش، خیلی زیباست برای کریسمس. این آقای سانتا هم اینجا، یه سانتای دیگه هم اون بالا. اوه کجا رفت؟ همین بالا. آب خیلی بزرگیه. استدیو